Asla. Baba. Baksın çiçeğine bu adam. Sağ ol. Diyorum o. Bak Rabio. Kameranı çekin ama kalk. Rabio. Much. I love you. Love you. Love you. Thank you. Selam. Selam aleyküm. Babama. Babama. Selam. Uy. Selam. Babama. دارم زندگی کنم وقتی تو اینو بخونی من دیگه اینجا نیستم وليد بن مجرح هذا كافيه. دست در نکنه بالاخره هم دمش اوه باش دست در نکنه. هر جلسه انجام رفتیم مشاوره بهتون میگه جلسه بعدی چی. شکر امروز داره برف میزنه نعمت خوب خداوند ماللیم بار مکنین ماللیم این بار مکنین ای آی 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 بیرون برف میزنه خدا رای سرش در کوتاه چی الان خوبه چقدر پشم روش داشتی رو چیکارشی هم آرایشگاه نبید دیر از شهر بید داخل زمین بید تونه بید لباسن تمام نمیدیم نگاه بونه مراسم شنوگاه من جوش با جوش من مواصل روی مراسم یکی از خویشاوندمون دیروز به خاطر مشکلات مالی
خوش از بین برده، خاطر اینکه مشکلات مالی داشت و گرونی بی متاسفانه به عمر خوش پایان داد و رفت مراسمش. عیسی مسیح او را در بر بگیرد. گوش میگیره دیگه بره بیاشون زینت را زندگیت ضبط کن. تا زمانی که من مهریه تهیه کنم بسیار که وقتی پول مهریه پرداخت کنم ترم بسیار بیام نه مریه پرداخت کنن برای بچیلتا به او آموز بگو تا برای باش صحبت کنه بچیلتا بازینت بیاری. الان ما بگم ورد چه بله بسر شو بگم رام خیابون ماشیدن شو یا زن نریه یا سرما خرین مثلا توان نداشته بو برشو دیدوی دور یا نیست در دوره جیرونیش که نیست بچه خش از کن تا بچه تنه نون تا بخیده تا کشکی ما شد تا بخیده تا مور چید؟ اینا باید 5 ماه ما الان در جیبی زیانیم در از 4 ساله، یعنی از 4 ساله که ما همیشه همینطوری رفتیم دور آمون رو بردیم احترام ما آمون رو زینش بدون ما رو بی‌احترام میکنن 4 سال همینطوری دورشه برای ما رو میاریمش برای ما رو میاریمش الان 5 ماه بود بعد از 5 ماه که این همه رفتیم دادگاه اوور همون کار درست شدید دوباره بهم بیاریمش تایی همه هم برای بیاریش زشتی جوه و تو بچه تنشوبی بره بیارش به خاطر بچیلت جو کنو به خاطر بچیلت دور کافر ما هم الان بچه موی چالش نویدی صبح داخل شهر داخل اجتماع هم پدرت هم مادر از لحاظ روزی لبیه از لحاظ پشتوانه چه میارن نه تو باید آقاشتی مفید شهر چکن کدی رو برد ها؟ کدی رو برد برد خوبی بزن لا شو برف سنگین و بی رضا ماشید کلن سفید پوش شدی دونی لباس نشی و اون ایمانی آیا مخصی خاطر دیگه روشنه بلا نمیزون و از اون فامیل دان سپا آور آیا تمام تیم خیلی من دل باشه من نداشت تو خیلی تا دادم شد خب برو یا برسید واسه خیادو ها برو بیاد بپوش رو دامنه سوریه تکت دونی لباس مشکی و نیمان نیایه مفقسی خاطر تی پوشمش بلال و من جنوم و شب روزی بلال وای زیزم میشه بلال موزاده نکه دوم بدینه تزنامو تش بکری بپچی بسوسی آسمانه های گره آسمانه گرام
یه به همین خیاطی که روبرومونه. بیا برو داخل پوشمونه استوریه. خیلی باشی برای فاتح خونی دیم رجا. برو بپوشو دامه سوری برو بپوشو. فکر کنم به او رفته اولونه آمون در مورد محبوبه این صحبت. به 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 مبارکت دو قشنگه مبارکت انشالله معروسی میرد ورچنی از ضبط تحریف دارن ولی ایشا سن بالا همیشه لباس غمجینی پوشین همیشه لباس تیره پوشین آن ناراحت یابو مبارکت بو انشالله به سلامتی. سری بعدی هم آقا علی رضا یک دست لباس قشنگ سونسید بگو خب خوبی همسری مکن خود خزالت تره تکونی خیلی چیزی تکونی چی مثل تکونی گرمت کنم گرم بویو شدتی خواه آلما بزنی بسنش مکو بسنش کن من به دفاع میشه به دفاع هیلجر رو یک کنه مثل تکونی خیلی ندامش میتونم هیلجر دشمن اونش چیش نشان دست ما چیش نه چیزی مثل دوزه بپش همین کار شده خیلی چیش میزیلا و میشین با دست بفره چنین قاشق سنگان میارم از این سیگو موق کلو 220,000 میدونی جرونه بیا ها بخر لذت بیا هر چی خوش بخره خوش نیخره چشمی تمام چشمی نامیشی چشمی تمام می پوست مویه دو آه بیزی دو اشکشی چلو پیش دستیم همینجوری صدا کن رضا صدای نمیذاری شایم آسمان بود که تمثیل شلیچی رو احمق بود وای پرنده نه گوشتش خردنیه نه پرنده یکی بیاری علیش کنه سیسیست
بالشو باز چه انسان یا همه چی نیکن رضا تو میشته صدا هم نوش کنه داشت صدا کنه جمیلات تناک نمیتونم بیارشش ما چه نه دای ندوشی به صدا آقا بفکرم هیچ زورش نه بزن صدا شاهین داخل اینترنت صدا شاهین بیا تو من یه شاهین ده بریم توش چی میده خیلی ایگو که من میچینه پرک نخواهی دیویسی Kemine buradan bir güçsüzü güçlü bir vahşi bir bel ahlakı. Nasıl mı işin ahlak iştundu. نابود بود Sıra şahin ya. Ya şey şurada. میشته رضا بیام نیستش Ne çözüyor? اون موقع که بده شروع بزنید چون این واکنشش میدم ایلی براسیش تاین سرتی کنی Sinir ama eskiden خواه بال دید بیا Öğrenmiş ha? حالی نبو مسای حالی نبو مسای حالی نبو مسای ها اون بالا بود سامون رحم Çeşme zindanı mişini, çeşme yıkıları. Çeşme zindanı mişini. Bramon badil estar, nazı pavzan ya. Ha, şeddas mı? Şeddas. Ahmet Soda Yo. Oğlum da böyle kimde hayat edelim. چی دلزانی؟ Rıza ata mı yedirin? من بیام Aa. Oğlum burada bana evvel baba çift sohbet کنم خب اول با بچی صحبت کنم نیم بچی چه برام مهم میکنه بعد بریم با بازی کنم صحبت کنم ما بریم با بچی صحبت کنیم بریم بچی بچی چی دست میده راهنمایی کنیم با بچی لبنش میگه ما بچی خیلی میدونه با ما یا همه بچی یا هم داده میکنه خب کار میگه نامسه کار بچه برام نمی‌گیره چه چیز دپای کنسید نکنه نه بابرم توی باز یورو تا دیر نوبی برای وقت رسیدیم فقط در میتونیم سلام علیکم یه طرف اوی گبره معاون گذشتش بکن به خاطر بار آخر به خاطر برادرم به خاطر خود به خاطر بچه بیارش از یه طرف دایی دلتنج بچهله خمان دلتنج بچهلون از یه طرف هم قاضی ریلیشی صادر شده آقا تو بیو $5,000 مهریه بده بچهله هفته 2 روز تا ببینه خب یا رای بده که بچه ها پدو میبون مهریه نه فقط پرداخت کنم رای بده بچه ها پدو بون مهریه از من نسونه خونی با هم مهریه پرداخت کنیم هم بچه رو بریم ببینه هم نگهداری بچه با ما و مثلا قانون بچه قانون منظر آوردیه شمیزی تبره بابا عجله ده شمیزی که نموش
شهرستان برم با چی صحبت کنم اول بگه خب من چی دیگه چه بعدش برم داخل داد داشت فیلم بده فیلم زاموی رو یه پارچه دوبله کنیم یا نه خیلیش پارچه بدیم işte bu bana. سیکو خود دفعه بچی بیتونه عقب دومه؟ یکی دفعه اون پشته هفته قاضی؟ باش صحبت کنیم؟ این رأی یک رأی کلیه قابل تغییر نیست شما با رأی یه طرفه صادر شدیه ها همه به نفع خانم صادر شدیه گاه آقا ما این کار کردم این حکم صادر کردم که تو فشارت بیا بری خانم تو بری سر زندگیش یعنی هدف ما که قاضیام از این حکم بی که زندگی شما منجر به جدایی نبود خواستم یه کاری کنم که تحت فشار بود بگی خب که خانم تو طلاق ندی برای سر زندگیش کن با به هر حال این اختلافات پیش اومد تا دیگه حالا پیشنهاد ما که قاضیان بیونه که وجدی برای سر زندگی زنت برای سر زندگی و در این صورت یا باید میلیون تمام کمال پرداخت کنی طبق حکم و به 47 روز ببینه یا هم زندان من گفتم اگه تو خیرمان خوصی به هر حال یه جوره با ما صحبت بشه یه جوره مدارا بشه دیگه اصلا سعی بشه دی پرونده ما رو ببسی تعلیق یه چند ماه طول بکشه بعد ما رو منصرف بشه دی نه که با یک رأی صادر شدی که الان اونو فقط همین رأی شما رو در نظر دارن به بقیه چیزا فکر نیست همسایه خوبی هم داریم با شکر همسایه همش مهربون خوبه هیچ نکنم داشت آره و خوبی؟ سلامتی؟ زدتون نه دندون رو بچشم من نچشید ما رفتیم ته قاضی گفت آقای قاضی سیستم حکم صادر شده که من هم به چله با هفته رو برم معوبه هم میدیه شده قاضی گفت من این حکم صادر شدم که تنون تحت فشار برای به ست زنده باید سر زندگی طلاقش نری خب؟ یا بشی تو یه خورده سختی بشیش بده زندگی گم سه گم با خودی کار کنی قشنگ با همون صحبت بچردیه قشنگ با خانم صحبت بچردیه
خانه بیویسی عقب تا مانه هم بقولن با اون صحبت بشه دیشاد هیچ رو معبد دو بیره تصمیم معبد دو بیره حتی الان می گفت دیدی چه 5000 دلار میگیری و نفذت رو به چیل هفته درست کنم که اون الان من میتونم تا اون پرداخت میگیری نه مجبور کنم به چیل بوم برمون با مچه قاضیون فینال دیگه اون برزن تا باید چه برندی میگم میگه چه پرداخت کن هفته درست هم به چیل باید و من این کار نظام نرم تا اون شنا آشامون تو باید برزن با من به چیمه گفتم بچینم ها؟ معلوم مندی یا نه؟ نه ما اول مادرش نمادی فقط من نخواست بازی فقط من نخواست یعنی رو میاد بینا رو بیاری؟ برای بیارنشون خوب باید میدی معلوم ترداخت میکنی اما برای بیان با معلوم هم بیارم معلوم وقتی چهلا متوجه اختی بارش موبیل وقتی که فیلم الان کارش نار الان پشیمونه دویش بری نمیشه کنه چون ما گفتیم آقا کار انجام نه کار انجام نه دویش میمرداشی بریم کار انجام میدا دویش میمرداشی بوده 30 روز 40 روز بودهش به چیره بلیچه سری ما این کار دویش بید این دخال مادرش بید چی مانعی رو بیش محبوب 30 روز 40 روز به چیره بلیتونه بود مادر محبوب مانعی کار رو بارها این کار تکرار شد و آخرش هم خلاف بفرمان توی خوبه من تا آخر در میگم و دوی خمه میگم وقتی دورتونه دینه چی ده حق ناریم زندگی دخالت کنی حق ناریم برای بگو بکار توری که اوجوری که شما وظیفه تو بیه بچه ببینین ازدواج شده رفت اگه ازای ترسیم که مشی هستیم که مشی نترسیم نه با بریم زندگی دخالت این زندگی دخالت رو آخرش با دو تا بچه باید بداغل گناه بابسه گردن چیه؟ آقا زینه سی نادون زینه آقا محبوبه 20 سالشه نادون تجربه زیاد نداره مادرش 45 سالشه سی کار انجام بره سی رد کار نشون بیرد محبوبه میخوام درخواست بدم ما گفتم میخوام ما قصد دو گرم این وضعیتی که زینم هبره 3 روز دویش بود 10 روز میمون 10 روز ما بید 3 روز تیپ دوی بروش بید دوباره بردیم 10 روز ما بید 3 روز دوی بروش تا بسر هم میشه ما با 1000 بار گفتیم چی گوش بگیر مرابا خوش خوبه با قرآن خوش خوبه با امام رضا خوش خوبه خوش هم گوشی گیرو دویش مگه ولش کو هر بدین نوید کو ببریم هر کاری دلون خواست انجام خوش خوبی وقتی میمه گول چیزه و رو دشتی که یعنی آخرش دیش رمتیه چی دیش رمتیه خوش حالا با خوش سلام دوش بسونه من میدیه چی نارم پرداخت تا به چیه بیار برم میدیه هم نسونه تا انگار کنم سلام دوش برم بره یا هم به چیه بعد آرسیدار میدیهش من میدیه چیز نارم پرداخت ما 4 سالی تا به سنی درسی کنیم من آقا مادر رو میتونی چاپ بدم من خودتون 1000 بار نیمه که به چه مختلف خوششو چه من همین مبینا شیر خوشکه میخرد تا شیر خوشکه بزرگ شدیم کوتاه معمولا در مقابل اینو دونی مثل اینی که دوباره همین رفتار اشتراک الو ایگو یکی دام علیرضا بیار بره یه کار ناف چه یکی دام علیرضا همون یا سرده ای دادم میخوام برم میره سرش منه بری تبریسیتی به نهار درست نه دادم دو تا سرما خرید چینی خیلی قایستم بوی گیری والا فروالا بر اولا ماشه گرزای ایبهیش تو رو میتا بریم حالا هشی نیوسی بس سردش برد داره ساختمونی ما خراب نو بیده برد داره او بره بیا برا سلیش که میره بکنش او داریم یه چیزی به خراب شید نمیدن سرش بزن روز آن اون روز میخوام بابر هستم ست کارم ده اون میتونه هستم دارد کنم ده بکن سکا یه نماشگاه ماشیه ایران مرا یعنی ماشه تلویزیون های ماشی خرده شده میتونی چی یعنی اون سری که موسیقی توضیح دو مشخصه ماشین هست مثلا ماشین سنه مدیده سنه اینو علم چه میگم ولی که دیگه خیلی کمبدی خواهد مورد نسیان الوا بوده که دیگه بنسلی
دیدم بینه باسی مرگه چی گوی دکمه داره بچش بالا با دست بچش بالا منطقه کلن برف زیان دارن سردش برد خدا شکر برفی رو میره هواشناسی اعلام کرده 5 روز بعدش بارونه کردن برف بارون فردا هوا صافه ولی بعد 3 روز یه بارنده ای مثلا به منطقه سردش رفتیم خب یکی دلیلش به ضربی هم سی بیننده هم توضیح دام یکی همی که مثلا این منطقه درآمدی ناره بگی خب شغلی ناره درآمدی ناره این همه مسیر طولانی بریم شهر بیایی خب بریم روستا چیز امکاناتی ناره زندگی کنی بالاخره من شهر همه امکانات هستو هم شغل راحتر گیرون الان خیلی راحت کار پیدا شدم بگی خب داخل روستا نه زاده تو یه ماشینی بره داخلی زاده بره داخل شهر بیا چقدر بنزین باید مصرف کنی چقدر استهلاک باید زره چی تکیلن دو باش میریم همش یه شدن دونی؟ پرتیج باشه ده نیست بزن چه نفر پرتیج کن تاسم حتی با ردمونی بردمه ولی کمی شل که سو خب زاده گیره خاطر میو ماشین گیری کنه خب بیایم بریم ما بخیر تازور بخوایم بسیره نه برو سلام برسیم مواظب به چیله بود تامین چو چند بریم دست خواب بار الدر واسش سرکو لوازش کن کجا بریم؟ طرفی برزم وازه بود الو قربانه باش باش شانسی سالمه نه خداحافظ ما دو بچه تو درده داره یا درده داره دست دادن با آن صرف بزنن کار دیگه نوزی هست. نسرش بخونیم نمیتونه خداحافظ نه تمام رنگ نه دو رنگ بیرا تمام رنگ سیستم خدا شد همه دو برف
از صفی پوشه داخل گستان که رفت آمدی برف آمدی کلیدن برف یعنی اگه داخل کوهستان بودیم از سرمای برف می‌آوردیم ماشین من حیات شیل مارش حیات شیل ترتیب اصلا برف میره که بیاستن همش نه بری فرنشی کاری کن ها؟ پشت بوم ایزگام او بین ولی سری طویلت چون غیر بید او نو بینه یه روزه طولی چشه الان بارنده ای و بیده بارن خدا بگیرده بالاخره همیشه اینطوری نیمونه کاری کنیم فیلزه میکنیم بریم یه زمینی کنیم اطراف شهر خونه درستی کنیم بعد ما بیرون سرده Ja. به اون رسل کن؟ چرا؟ من نگفتم در مرای پیر مردی سینی و اجبی هرشنه باید نکن گفتم مرد همو چیزا باش کاری کنه سازمان میدم در سوالشو بودش یه کار بریم پیاز زنی نانو نصف میشه کار کنیم من خود میخرید را تو بها الان با بینا چی کنم